طرز تهیه کاری مرغ اصیل و بسیار خوشمزه. مواد لازم: مرغ 500 گرم، پودر فلفل قرمز 1/2 قاشق چایخوری، سیر رنده شده 2 قاشق غذاخوری، زنجبیل رنده شده 1 قاشق غذاخوری، پیاز رنده شده 3 عدد، گوجه فرنگی خرد شده 3 عدد، دانه زیره 1 قاشق چایخوری، پودر زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر گرم مسالا 1/2 قاشق چایخوری، شنبلیله خشک 1/2 قاشق غذاخوری، پودر گشنیز 2 قاشق غذاخوری، پودر زیره 1/2 قاشق چایخوری، آردن خوچی 1 قاشق غذاخوری، پودر کاری 1 قاشق چایخوری، گشنیز تازه خرد شده 1/4 پیمانه، خامه 1/4 پیمانه. ابتدا با استفاده از یک چاقوی تیز روی تیکه های مرغ به صورت اوری برش ایجاد بکنید تا مواد بهتر به خورد مرغ بره و مزه‌دارتر بشه. تکه های برش زده مرغ رو داخل کاسه بریزید، مقداری نمک اضافه کنید، پودر فلفل قرمز رو اضافه کنید، 1 قاشق غذاخوری از سیر رنده شده و نصف زنجبیل رنده شده رو به مرغ اضافه بکنید و با دستتون کاملا مواد رو با مرغ مخلوط بکنید تا همه مرغ آغشته بشه. سپس روی کاسه رو پلاستیک کشیده و مرغ رو برای 20 دقیقه در یخچال نگهداری کنید. روغن رو در قابلمه داغ بکنید، دانه های زیره رو به روغن اضافه بکنید و برای چند ثانیه تفت بدید. سپس پیاز رنده شده رو به روغن اضافه بکنید و کاملا تفت بدید تا به صورت کاملا طلایی در بیاد. بعد از اینکه پیاز به صورت نیمه طلایی در اومد، 1 الی 2 قاشق غذاخوری آب به پیاز اضافه بکنید. این باعث میشه پیازها بیشتر رنگ کاراملی و طلایی تر به خودشون بگیرن. به سرخ کردن پیاز ادامه بدید تا آب کاملا تبخیر بشه و پیازها کاملا طلایی بشن. سپس پودر زردچوبه رو و همچنین مابقی سیر و زنجبیل رنده شده رو اضافه بکنید و برای چند ثانیه دیگه تفت بدید. سپس گوجه فرنگی خرد شده رو به قابلمه اضافه بکنید و کاملا مخلوط بکنید. در قابلمه رو برای 5 دقیقه گذاشته تا گوجه فرنگی ها کاملا نرم بشن. بعد 5 دقیقه 1 الی 2 قاشق آب دوباره به گوجه فرنگی ها اضافه بکنید و به سرخ کردن گوجه ها ادامه بدید تا کاملا له بشه. سپس مرغ رو از یخچال خارج کرده و مرغ رو به قابلمه به مواد اضافه بکنید. همچنین پودر گشنیز رو اضافه کرده، پودر زیره رو اضافه بکنید، پودر کاری و آردن خوچی رو نیز به مرغ اضافه بکنید. تمام مواد رو با مرغ مخلوط بکنید و برای 2 الی 3 دقیقه مرغ رو کاملا با مواد تفت بدید. سپس نیم لیتر آب به مرغ اضافه بکنید و در قابلمه رو گذاشته حرارت رو ملایم بکنید و اجازه بدید مرغ با حرارت ملایم برای 2 الی 2 ساعت و نیم کاملا پخته و جا افتاده بشه. بعد از این مدت کاری مرغ رو از روی حرارت بردارید. شنبلیله خشک رو و همچنین گشنیز تازه خرد شده، گرم مسالا و خامه رو به کاری مرغ اضافه کنید. نمک رو به مقدار کافی اضافه کنید و کاملا مخلوط کنید. کاری مرغ آماده سرو هستش. میتونید با نون تازه میل بکنید.